چرا مردم ایران با وجود منابع عظیم انرژی در کشور هنوز از خاموشی و کمبود برق رنج میبرند در حالی که بودجه نظامی چند برابر شده؟ امروز با همکارم در استودیو حبیب گودرزی هستیم تا بررسی کنیم این تناقض و پیامدهای اون رو. حبیب با سلام بهت، کمبود برق در ایران از کی شروع شد؟ مشتبه کمبود برق در واقع مشکلات مربوط به برق اساساً از دوران احمدی نژاد شروع شد، اما این مشکل تو دولت‌های بعدی خامنه‌ای که به ترتیب می‌آمدند تا همین دولت پزشکیان همچنان ادامه داشت. همه‌شون می‌آمدند وعده‌های پوشالی بسیار زیادی می‌دادند، اما بدون هیچ سرانجامی و بدون هیچ وفا کردن به این عهد. تا همین دولت پزشکیان وضع به همین ترتیب ادامه داشت. مثلا ناکن اصلا باید سوال کرد که این دولت‌های خامنه‌ای میخوان و میتونن که مشکل برق مردم رو حل کنن یا نه. پارسال وزیر نیروی دولت رئیسی جلاد اومد یه نکته رو گفت، گفتش که کشور با کمبود 15 تا 18 هزار مگاوات کمبود مواجه هستش. برای ساخت نیروگاه اگه بخوان حل بکنن، گفتش که ما بودجه بین 12 تا 15 میلیارد دلار نیاز داریم. اضافه کنیم بهش تامین سوخت نیروگاه رو میشه 18 میلیارد دلار. آیا رژیم اصلا میخواد و میتونه همچین هزینه‌ای بپردازه؟ طبعا همه مردم ایران میدونن تجربه 44 ساله حاکمیت ننگین این رژیم هم نشون داده که رژیم قطعا این کارو نمیکنه، در حالی که ایران به دلیل سرشار بودن از منابع عظیم گاز و نفت و سایر منابعی که من بعد خواهم گفت میتونه در واقع به لحاظ تأمین سوخت نیروگاهی حتی وضعیتش بسیار بسیار بهتر از این باشه. بله، اشاره کردی به منابع عظیم ایران. این چه عواملی باعث شد که ایران با وجود همین منابع عظیم گازی که بهش اشاره کردی دچار چنین بحرانی تو قطعی برق بشه؟ درست میبینید، همطور که گفتم ایران دومین ذخایر گاز رو تو دنیا داره. حتی اگر اینا رو نداشت، بیان نگاه بکنین ایران بجز این، من گفتم منابع دیگر هم بگیم، نفت و گاز رو بذاریم کنار، ایران 120 میلیون هکتار بیابان تو ایران هستش که این میتونه منبع استفاده برای انرژی خورشیدی به کار گرفته بشه که برق مردم رو تامین کنه، اما رژیم تن به این کار هرگز نداده و نخواهد داد. حالا مقایسه کنین، قاره اروپا فقط 10 میلیون هکتار بیابان داره، ایران 120 میلیون، قاره آمریکا 130 میلیون، یک قاره به اون بزرگی 130 میلیون، یعنی 10 میلیون بیشتر از ایران. ایران در سال 260 روز آفتاب داره، یعنی نگاه کن اگر بخواد میتونه از انرژی پاک و انرژی خورشیدی هم استفاده بکنه. کشورهای مثل هند، پاکستان و برزیل و مصر، کاری به کشور اروپای غربی نداریم، کشورهای پیشرفته تر، مصر هم، اینا همه دارن استفاده میکنن از انرژی خورشیدی. اما خب واقعیت اینه که به نظر میاد که خامنه‌ای که میگفت دارن نوک قله ها رو طی میکنن، وقت نداره که فکر کنه به آب و برق و نون مردم ایران. دولتایی که تا الان سر کار اومدن به جای اینکه بیان از انرژی پاک استفاده کنن که صحبت کردیم، رو آوردن به چی؟ به مازوت که عامل بیماری، آلودگی هوا و بیماری‌های تنفسی برای مردم ایران شده. پارسال رژیم فقط 3 تا نیروگاه مازوت رو متوقف کرد. تو این رابطه با متوقف کردن نیروگاه‌های مازوت که دولت پزشکیان هم ادعا کرده، روزنامه‌های رژیم هم اومدن نکاتی گفتن. از جمله نگاه کنین، کیهان اومده گفته که رئیس جمهور که دستور داده به دلیل آلودگی منابع به اصطلاح چیکار بکنن در مناطق عراق و کرج و اصفهان، مازوت سوزی رو که حدود 16 میلیون تن هستش بذارن کنار و بعدش هم بیان اعلام کنن که همین که دیدیم گفتن خاموشی منظم از این به بعد که تاریخش معلوم نیست. گفته که در مجموع ایران 143 نیروگاه بزرگ تو کشور هست که فقط 16 نیروگاه بخاری هست که از مازوت استفاده میکنن، که 2 تا از اینا هم از پارسال‌های قبل نیروگاه بهزاد بهزاد اصلا پلم شده بودن. بنابراین پزشکان و دولتش دارن دروغ میگن، کما اینکه امروز تو اخبار خودتون هم بود که این رسانه ترخن گفت مشکل کمبود مازوت نیست، مشکل آلودگی مازوت نیست، مشکل کمبود گازوئیله. این دولت گازوئیل نداره، کشوری که سرشار از منابع نفت و گاز هستش. حالا برای همین رژیم سرمایه‌های مردم ایران رو، چون سوال کردی خرج چی میکنه، به جای اینکه خرج مردم بکنه، خرج هزینه‌های نظامی
در برای دخالت به کشور تو منطقه و سرکوب مردم ایران میکنه. نگاه کن رژیم اگر میخواست انبوهی پول داشت که خرج رفاه مردم از جمله در رابطه با برق بکنه، ولی میاد چه کار میکنه؟ میاد مثلا سر پروژه هسته‌ای که ادعا میکنه که برای امنیت مردمه تا الان بیش از 2 تریلیون دلار هزینه خرج کرده برای این، ولی برای آب و برق مردم این کار نکرده. یا نیروگاه اتمی بوشهر که چندین سال این داره کار میکنه، انبوه هزینه کردن براش. خب این نیروگاه سالانه فقط 1000 مگاوات برق تولید میکنه، کشور چقدر نیاز داره؟ 77,000 مگاوات در سال نیاز داره، در نتیجه فقط 2% تامین میکنه، یعنی به همچین وضعیتی الان رسونده. بنابراین نگاه کن کشوری که سرشار از نفت و گاز هستش و 17% ذخایر گاز جهان رو داره، الان مردم ایران با وضعیت بی برقی مواجه است. بله حبیب، ضمن اینکه ما الان شاهد هم بودیم که رژیم وعده صادرات گاز به اروپا و کشورهای منطقه رو میده، اما داخل ایران به قول شما مردم با قطعی برق دارن دست پنجه نرم میکنن. معنی این به اصطلاح وعده چی هسته؟ معنی اینو به نظر مردم ایران خیلی خوب میدونن. نگاه کنین، رژیم وعده داده بود همونطور که گفتی میتونه به اروپا گاز صادر کنه، گفته بود که ما خط لوله گاز رو از ترکیه به اروپا خواهیم رسوند، به خط گاز رو از طریق لوله به پاکستان و هند میرسونیم، نمیدونم پارس جنوبی رو توسعه میدیم، بعدش هم ادعای مدیریت جهان، مدیریت جهان و ادعای مدیریت جهان اسلام، اینا همش ادعا و وعده‌های دروغینه. روی زمین واقعیت اینه، امروز از دیروز و امروز که و تا مدت نامعلومی که خود دولت پزشکیان اعلام کرده، مردم مجبورن قطعی برق رو تحمل بکنن. یعنی الان وضعیت طوری که رژیم کاری کرده که مردم، همین دولت پزشکیان که مردم رو مخیر کرده بین 2 تا انتخاب، گفته که یا تحمل خاموشی یا مواجهه شدن با هوای آلوده، هر کدوم که میخواین. حالا سوال اینه، راستی این برق حوزه علمی هم قطع میشه اینطوری؟ برق بیت خامنه ای چطور؟ همه اینا میاد سر مردم. پزشکان خب همونطور که گفتم و اومدن پنهان کردن این حقیقت رو، این رسانه تلخندم گفت، واقعیت اینه که گازوئیل در کار نیست. چرا گازوئیل در کار نیست؟ همه گازوئیل رو همین رژیم صادر کرده و به اصطلاح به فروش رسونده تا پول اونو هزینه مصرف همین حکومت بکنه. حکومت برای چی مصرف میکنه؟ برای سرکوب مردم ایران، برای تامین اون 6 ارتشی که میگفت داریم تو منطقه و نیروهای نیابتی خودش. در واقع الان نگاه بکنین رژیم کار کرده به دلیل اینکه هیچ سرمایه گذاری نکرده برای تامین برق مردم و تامین انرژی برای مردم ایران و همه هزینه های خودش و هزینه های هنگفت و صرف پروژه های نظامی و سرکوبش کرده، مردم ایران باید تابستان، هم تابستان و هم پاییز و هم زمستانی که در راهه با بیبرقی بکشن، یا گفته یا بیبرقی بکشین یا اگه میخواین مازوت براتون استفاده میکنیم. این واقعیتیه که اما در نقطه مقابل هم خب رژیم اومده همه به جای همین رو میاد چیکار میکنه؟ توی بودجهش هزینه بودجه نظامی و سرکوبش رو 3 برابر میکنه. اتفاقا من سوالم همینه، چرا در حالی که مردم با کمبود برق و مشکلات معیشتی به این شکل مواجه هستن، دولت پزشکی اومده بودجه های کلون رو به امور به اصطلاح نظامی و امنیتی اختصاص داده؟ دقیقاً هم که گفته دولت پزشکیان الان 100 روز حدوداً از دولت پزشکیان گذشته، این اولین در واقع هدیه دولت پزشکیان بعد از 100 روز هست به مردم ایران، در حالی که واقعیت اینه هم که گفتی مردم ایران به آب نیاز دارن، به برق نیاز دارن و به نان نیاز دارن، در حالی که رژیم میاد بودجه هاشو صرف هزینه ماشین سرکوب خودش میکنه و مستقیما این هزینه رو کجا میاره؟ از سفره مردم، از برق مردم، از امکانات اساسی مردم میاد اینو میدوزه و صرف این میکنه، در حالی که مردم ایران نیاز به قدرتی دارن، نیاز به حاکمیتی دارن که در خدمت مردم ایران باشه و نه اینکه بیاد نیازهای مردم از سفرهشون بدوزه و با همون هزینه بره صرف همون مردم رو توی قیام ها به صلاح سرکوب بکنه. بنابراین رژیم الان در آستانه قیام آبان هم هستیم، رژیم رو باید مردم حتما این کارو میکنن پاسخگو کرد به این موضوع که چرا میای پول مردم رو به جای تامین هزینه زندگیشون و رفاهشون و برق و آبشون صرف دستگاه سرکوبت میکنی. ما الان گفتم که تو آستانه قیام آبان هستیم، ما قیامی که میدونیم یادمون هست که خود رژیم اومد اعتراف کرد این مردم مردمی هستن که تو قیام آبان 1 قلم حداقل 900 مرکز سرکوب
و چپاول رژیم رو به آتیش کشیدن. یعنی پاسخ مردم در، یعنی در بخوام بگم درس‌های قیام هنوز برای مردم ایران و به خصوص جوانان هست و الگو هست و باید همین کار رو هم کرد. بدون شک مردم ایران راه خودشون رو میدونن که اعتراض، شورش و قیام و آتش هستش که اینطوری میشه رژیم رو پاسخگو کرد. چون واقعیت اینه مردم ایران مظلوم هستند اما قهرمانن و مردم ایران شایسته این هستن که توی کشوری زندگی کنن که دولت‌هاش که حاکمیت آینده خواهد بود بیاد در خدمت تأمین نیازهای مردم ایران باشه و نه مثل دولت‌های تحت امر خامنه‌ای که یک تدارکاتچی بیشتر نیستن بیان تمام هزینه مردم رو صرف حفظ حاکمیت و قدرت نظامی و سرکوب خودشون بکنن برای سرکوب همین مردم. بله بسیار عالی، با تشکر از حبیب که در این گفتگو همراه ما بودی و به سوالات ما پاسخ دادی. بله من تشکر می‌کنم.